من مامانمو میخوام. اولا منم میخوام. دیگه مادرت نمیبینی. دقایق آخر زندگیمونه. خدایا. باشه به خاطر تمام گناهانت، تمام چونی بازیات، از درگاه خدا طلب بخشش کن. من نمیخوام بمیرم. بدی حلالم کن. کاش به حرفت گوش میدادم، نمی اومدیم جلوتر. لعنت بهت، نمیبخشمت کثافت آشغال. ولک اینجا کجاست؟ اینا چیه بالا ستون؟ وای جمجمه انسانه. یا سد عنوان. میخوان بخورنمون. اینا چشونه؟ دارن چیکار میکنن؟ فکر کنم دارن سجده میکنن. این مجسمه خداشونه؟ آره مثل اینکه بتشونه. کسخلا رو نگاه کن آموسه. قراره بریم تو معده اینا؟ میگم این شکل بتشون یکم آشنا نیست؟ یه جا دیدمش انگار. یکم شبیه برج میلاده. ولک برج میلاد سرش تیزه، این سرش گرده، ربطی به هم ندارن. واقعا باورم نمیشه داریم میمیریم. خود چته؟ نباید امیدمون از دست بدیم. آخه هیچ شانسی نداریم. میگم اگر تو رو باز کرد من میزنم تو تخماش، فرار میکنیم. چطوره؟ دستمون بهش نمیرسه که. راستم میگی. مگر اینکه معجزه شه برگردیم به زندگی.